بعضی مردمای جاهل میگه پیغمبر چی بود؟ بگه نور بود. چرا؟ به خاطری که در قرآن آمده قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین. قرآن کریم اینجا مراد نیست، چرا که کتاب پشت سر عزیز ذکر شده. مراد از نور کی است؟ پیغمبر الله است. اون الله میگه که نور براتون آمده و شما قبول نداره. یک مولوی را در CD میبینم که دکتر صاحبه و مولوی صاحبه هم در مجلسش نشسته است و او گریان هم میکنه اوه مردم کسایی پیدا شده که پیغمبر نور نمیدانه. پیغمبر نور بود، سایه نداشت. اما دکتر صاحبه و مولوی صاحبه یکیش انتقاد سر ازی نداره که اینجا نور معنی نیست که پیغمبر جسم بشری نداشت. نور معنی صفت نورانیت داره. نور چی را میگه؟ یک شی واضح را که خودم روشن است دیگران هم روشن کرده. اینی گروپ نور گفته میتونیم. خودش روشن است